فصل سوم، حرف با صدای ا. ما قبلا یک حرف با صدا خونده بودیم به اسم آ. امروز دومین حرف با صدا رو میخونیم. چه بهش میگیم حرف با صدا؟ به خاطر اینکه این باعث میشه که اون حرفایی که صدا ندارند به وسیله ترکیب شدن یا قرار گرفتن کنار اینها صداشون در بیاد. این هست اسمش ای اول که مثل آی با کلاست، فقط به جای کلا یه خط کجی اون بالاش قرار میگیره. این یکی هست ای دوم. اهمیت ای دوم خیلی بیشتره چون بیشتر از ای اول کار میکنه. حالا چند تا کلمه می نویسیم تا بیشتر آشنا بشیم. میخوام بنویسم ابر. اول صدای ا میشنوین. باید این ای اول رو بذارم. یه دونه خط میکشم مثل آی بی کلا. یه دونه خط کجم بالاشه. به این میگیم ای اول که صداش هست ا. حالا بعدش میشنویم ب. میگیم ا ب. صدای ب میشنویم. اب ر. حالا یک کلمه دیگه می نویسم. این کلمه این شکل، شکل داله که به خودی خود صداش از د. اگر به آب چسبه مثل این، یعنی کنار آ قرار بگیره، میشه دا. ولی اگر یه دونه اب یا دوش قرار بگیره، اون موقع صداش میشه د. پس من اگر یه دونه رم بذارم کنارش میشه در. یه حرف دیگه می نویسم. این شکل خونده بودیم بهش می گفتیم ز. اگر این یه ا روش قرار بگیره میشه ز. اینجا قرار گرفت دو کنار آ شد ز. اینجا قرار میگیره بالاش ا میاد میشه ز. حالا من یه دونه نونم یا آخرش بنویسم میشه زن. به همین سادگی کلمات نوشته میشن. دوباره یه دونه ز می نویسم. یه ا بذارم روش چی میشه؟ الان گفتم ز. یه دونه ر بذارم میشه زر. حالا یه دونه ده هم آخرش قرار بگیره میشه زرد، رنگ زرد. کلمه بعد یه ب کوچولو به تنهایی صداش هست ب. یه ا میذارم روش صداش در میاد میشه ب. حالا یه ده میخوام بنویسم. گفته بودم که ده به حرف قر سمت راستش حتما میچسبه، یعنی اگر احتیاج باشه میچسبه. الان اینجا چون کوچیکه ما حتما باید بچسبیمش به ده. شد بعد. یه کلمه دیگه هم می نویسم. یه ده می نویسم. دوباره روی این ده اگر من ا بذارم میشه ده. شد در. حالا یه ده هم دوباره میذارم میشه درد. خب پس یاد گرفتیم که ما تا حالا دو تا حرف با صدا خوندیم. یکیش آ بود که میچسبید به حرفای بی صدا، صدای اونا رو در می آورد. الان تکرارش میکنم مجددا. ب آ میشه با. ن آ نا. د آ دا. ر آ را. ز آ زا. حالا این هم که ای اوله، باش کاری نداریم، اما کار ما بیشتر روی ای دومه. ب ا میشه ب. ن ا ن. د ا د. ر ا ر. ز ا ز. حالا کلماتی که جدید هستن: ا
بر ابر د ا در در ز ا ز ن زن ز ا ز ر د زرد ب ا بد بد د ا در د درد. خب از روی هر خطی شما دو بار می نویسیم و سعی کنیم که اینا رو مرتب برای خودتون تکرار کنیم، هم صدای ارو و هم صدای آرو. تا درس بعد. تمرین درس سوم. میخوام بنویسم اینجا بابا. این بابا رو قبلا خونده بودیم، گفتیم ب آ میشه با، دوباره ب آ میشه با، شد بابا. خونده بودیم د ا در میشه در. اینجا یه کلمه جدیدی هست، ز ا میشه ز، یه د هم میذارم زد. خب من در درس قبل و درس قبل از اون بین کلمات جدید خط فاصله میذاشتم مثل اینا، اما اینجا چرا نذاشتم؟ برای اینکه اینجا این کلمه ها به هم مربوط هستن، این کلمه ها یه معنایی به ما میدن. وقتی میگم بابا در زد یه جمله دارم میگم، پس اگر بین کلمه ها خط فاصله نبود معلوم میشه که این یک جمله درست شده که به همدیگه ربط داره و معنا داره. خب بابا در زد، و چون حرفمون تموم شده آخرش حتما باید یه دونه نقطه بذاریم، به این میگیم یه دونه جمله. یه جمله دیگه دوباره میسازیم، د ها میشه دا، همین که اینجا هست، را را، دارا. حالا میخوام یه جمله دیگه یه کلمه دیگه بنویسم، حتما باید با این اقلا اینقدر فاصله داشته باشه که با هم مخلوط نشه، ما جزء یه کلمه ندونیم اونو. د ا میخوام بنویسم دندان، بخشش میکنیم، میگم دن دان. خب دن که کاری نداره، بخش اول دن یعنی چی؟ یعنی د ا و یه دونم ن. چرا نیم کوچک؟ برای اینکه آخر نیست، اگه آخر بود باید بزرگ باشه. دن بخش دوم بود، دان. دان یعنی چی؟ یعنی این د آ یه دونم ن آخرش داره، د آ یه دونم ن آخرش داره. ببینید که این د، این نقطهش که خمیده است باید کاملا بچسبه به این ن. خونده میشه د ا د ن دن، د آ دا ن دندان، دارا دندان. د ا د ر د درد. حالا میخوام بنویسم دارد. دارد دو بخشه، بخش اول دا یعنی د آ، بخش دوم رد. رد یعنی چی؟ ر ا میشه ر، ر یه د هم میخواد، دارد. جمله مون تموم شد، نقطه میذاریم. دارا دندان درد دارد. پس فهمیدین که وقتی کلمه ها بینش فاصله نداشته باشه، خط فاصله نداشته باشه، این کلمه ها تشکیل یه جمله رو میدن. یه بار اینا رو من دو مرتبه تکرار میکنم، د آ دا ر آ را دارا، د ا د ن دن، د آ دا ن دندان، د ا د ر در درد، د آ دا
ارد دارد. از روی هر کدوم از این خطا یکی دو بار می نویسید، به شرطی که کاملا مثل من کلمه ها رو بخش کنید، هر بخشش رو جدا جدا صداهاشو برای خودتون بلند بلند بگید و خوش خط، درست اونطور که گفته بودم بهتون یاد داده بودم در دفترچه شطرنجی بنویسید. تا درس بعد.